نو، ایدی دوستی و رفاقت، ایدی برابری و عزت و همگرایی. سلام تاجیکستان، سلام سوخت، سلام خوجند، ای شهر بزرگان و بزرگی. محترم حالیق‌زاده حاکم حکمت‌الله، رئیس ولایت سوخت، معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رجب‌های احمدزاده، خوشا که با قدرت آفریدگار پاکی و روشنی کائنات را بر زمین فرود می آوریم. خورشید را در ماورای آسمان می نهیم. آبهای جان بخش را پروردگارا، جهان سازا، زمین را سبب پاکی و شرافت تو هستی. فروزنده ماه و اختران، سازنده زمین و زمان و کارسازی سرنوشتی آدمان تو هستی. دلم لبریز فرح و شادی است، نوازنده صلح جاویدان است. پسرم، تو به جهانیان با خیرتی والا و نیروی جهان کشایت روز نو، جشن نو و هدیه نو آوردی.